درباره کفاره گفتیم خوردن و نوشیدن و جمع کردن کفاره دارد، اما دیگر یکی مثلا خودت رو قی کنانیدی، یکی به دهانت باران رو داخل کردی، در این وقت کفاره نیو، فقط قضای روزه میگیری بعد از رمضان. و در نزد ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام شافعی و امام احمد در کتاب هم آوردگی هستند، هر کسی به داخل بدنش چیزی رو داخل کرد، چیزی به داخل بدنش داخل شد، خواه مثلا از طریقه سوزندارو باشد، خواه از طریقه بینی باشد، خواه از طریقه گوش باشد، چیزی رو به داخل کردید، روزتون میشکند. برای اینکه میگن به داخل بدن داخل شد مثل خوراک داخل شدن است و این یگان دلیل آوردگی نیستن. یگانه حدیثی که روزه شکستن یا الفطر مما دخل، شکستن روزه از به بدن داخل شده ها می شود، حدیث آوردگی هستند. در اینجا در بیهقی بود خطا نکنم که هر چیزی که به داخل بدن در نزد این سه مذهب یا گفتیم جمهور علاقه می شوند داخل شد، روزه شما می شکند. برای همین یک شما مثلا یک چیز رو از بینیتون ریختید، دارو ریختید، یا قطره ها رو از گوش ریختید، یا اینکه مثلا چیزی رو فرو بردید، دارو فرو بردید، یا از طریقه رگ اکل گذرانیدید، روزتون میشکند. البته علمای معاصر مثلا ان در این باره هم صحبت میکنیم، علمای معاصر هستن که میگوین نه، از طریقه مثلا اکل ها رو باید جدا کنیم یا سوزندارو رو باید جدا کنیم. بعضی سوزنداروها هیچ قوت نمیشود و فقط برای داشتن درد است و به بدن گذرانیده شود، هم به معده رابطه ندارد، روزه رو نمیشکند. بعضیش اما مثل خوراک است، روزه میشکند. اما در این باره بعدن ان در موضوع دیگر درباره شکننده های روزه زمانوی مثلا قطره گذرانیدن به بدن یا سوزندارو گذرانیدن یا بعضی نمود مثلا مخدرات یا نارکوز گرفتن ان صحبت میکنیم. اما از پایان اگر مثلا زنها این رو زیاد میپرسن که سویچی ماندن برای زنهای بیمار روزه رو میشکنند، نه، در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه هم این چیز نمیشکند، برای اینکه سویچی یا از پایان دارویی که میموند اصلا به معده رابطه ندارد و وی از طریقه پیشابدان میفراید و یگان خیلی قوت هم نمیشود. اما از طریقه بینی که راست به معده میرود، از طریقه گوش هم طریقه گلو به معده میرود، میگویند روزهتون با اینها میشکند. و این چونین مثلا با بینی خیلی گفتم یگان چیزی که با آب آمیخته است، از حد بوق رو نفس گرفتید، مخصوص خودتون رفته که بعضی آب قطره های بوق می رود، این در نزد این علما می شکند. برای همین عزیزان بیاید در وقت روزه‌داری مکروه است که بر علا خوراک رو رفته با تمامی نفس کشید. بعضی ها حتی سر می شوند، یعنی در این علما می گویند بعضی نمود بوی کشی ها هست که تو بخار خوراک رو بوی میکشی و حتی بدنت قوت میدهد، اگرچه حدیث دربارش نیست و از روی اجتهاد میگویند.